خوش آمدید به برنامه اخباری آزادی. سلام بیننده عزیز. خبرهای آخرین تاجیکستان و جهان را از استودیوی مرکزی رادیوی آزادی در پراگ تقدیم شما میکنیم. امروز 15 ایول است و نخست توجه کنید به سرخط موضوعهای برنامه. در تاجیکستان 3 دادرس با گمان گرفتن پاره بازداشت شدند. خود رئیس دادگاه عالی پرونده‌های برخی از آنها را شرح داد. پرونده جنایتی برای گرفتن پاره آغاز گردیده، هر دوی آنها به حبس گرفته شدند. دادستانی وعده داد که بعد از سنجش سبب مرگ مرموز ابوبکر سعیدزاده سردار اداره حالت‌های فوق‌العاده کولاب را میگوید. ابوبکر سعید در حقیقت در سر زمینی کورم این حالت به وقوع آمده است. نیکاه کم ولی طلاق زیاد می شود. چرا هر سال در تاجیکستان صدها عائله می پاشد و هزارها کودک نیمه یتیم می مانند؟ آنها تا بستن عقد نیکاه پورا آماده باشند، پورا فکر کنند، تفکر کنند و عائله را برپا کنند. رئیس دادگاه عالی تاجیکستان گفت تنها همین سال 3 دادرس با گمان رشوه‌خوری دستگیر شدند و حالا منتظرند که همکاران سابقشان آنها را جزا بدهند. در تاجیکستان شکایت از کار دادرس‌ها و از جمله رشوه‌ستانی در بین آنها زیاد است. هرچند مقامات میگویند که همه دادرس‌ها به انصاف نیستند و کارشان را درست و عادلانه انجام میدهند. شهلای عبدالله تفصیلات میدهد. آمدن از حد وکالت‌های منصبی رئیس دادگاه عالی تاجیکستان از ضمن نشست خبری جزئیات پرونده 3 دادرسی بازداشت شده را شرح داد. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия нисбати собиқ раиси суди шаҳри хуҷанд муҳаммадзода ҳомидҷон ва ҳамчунин судяи суди мазкур маҳмад саидзода парвандаи ҷиноятӣ барои гирифтани пора оғоз гардида, ҳар дуи онҳо ба ҳабс гирифта шуданд. парвандаи ҷиноятӣ нисбати судяи суди ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти суғд. ба маълумоти шумо мерасонем ки саид аҳмадзода дар содир кардани 2 ҷиноят гунаҳгор дониста мешавад ва нисбати ин кас аз ҷониби прокуратураи генералӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтиши пешакии парванда идома дорад. منابع رادیو آزادی هفته‌ها پیش خبر داده بودند که حامیجان محمدزاده از ماه اپریل در جای کارش نیست و به رشوه‌گیری متهم است و با یک دادرس و یک وکیل مدافع دستگیر شده است. رئیس دادگاه عالی افزود تحقیق پرونده این 3 دادرس ادامه دارد. تفصیلات پورا اینا مثل پرونده اوله وقتی که تفتیش پیشکی به انجام برسد پرونده به سود عالی داخل می شود، با پوراتر ما در نشست مطبوعاتی آینده معلومات پیشنهاد میکنیم. رستم سید احمدزاده روز 29 ایون در دوشنبه دستگیر و به 2 ماه حبس پیشکی گرفته شد. منابع رادیو آزادی میگویند رستم سید احمدزاده این عیبنامه را رد کرده گفته است در جریان تفتیشات 2 ماهه بیگناهی خود را ثابت خواهد کرد. نام او سال پیش و بعد آنکه یک ساکنی ولایت سوغد را در محاکمه بیگناه اعلام کرد در سرخط رسانه‌ها قرار گرفت. رئیس دادگاه عالی گفت در نیم ساله اول امسال در عموم 4 دادرس بازداشت شدند. در تاجیکستان بیش از 400 دادرس فعالند. در 10 سال اخیر تقریبا 30 نفر آنها با اتهام کرداری که شأن و اعتبار سودی را پس میزند از منصب رانده و دستگیر و به زندان محکوم شدند. مقامات آشکارا نمیگویند که دادرس‌ها چی گناه کردند، اما بعضی از منابع قضیه آنها را بیشتر به رشوه‌ستانی پیوند می‌دهند.
مقامات دادستانی در کولاب میگویند سنجش قضیه مرگ مرموز ابوبکر سعیدزاده سردار اداره حالتهای فوق‌العاده این منطقه ادامه دارد. این مقامدار با شیبانوف‌ها یک خانواده پرنفوذ در دنقره بر سر زمین جنجال داشته است. در نشست خبری دادستانی منطقه کولاب ژورنالیستان درباره این قضیه پرسان شدند. محمود جان رحمتزاده گزارش می‌دهد. ابوبکر سعیدزاده تا 5 روز پیش سردار اداره حالتهای فوق‌العاده منطقه کولاب بود. او بعد یک جنجال برای تقسیم آب در زمین پختش در ناحیه دنقره درگذشت. دادستان منطقه کولاب روز 14 ایول ضمن نشست خبری فوت او در کشتزارش را تصدیق کرد. نماینده دادستانی گفت تحقیق حادثه آغاز شده است ولی از دادن جزئیات خودداری کرد. وابسته به ابوبکر سعید در حقیقت در سر زمینی کورم این حالت به وقوع آمده است، ولی وابسته به حالت پیشگویی گفتن نمیتونیم به خاطر آنکه سنجش آن ادامه دارد و با نتیجه سنجش ما میتونیم که به شما پورا معلومات مفصل پیشنهاد نماییم. جسد ابوبکر سعیدزاده را تشخیص سودی طبی کردند. خلاصشان معلوم نیست. دو منبع در ناحیه دنقره گفته بودند از دهان و بینیش خون رفته بود. خلاصه طبی هست تا طبق طلبات مرافعه تا حل مذکور ما معلومات پورا دادن نمیتونیم. ابوبکر سعیدزاده از نیمه دوم سال 2015 سردار اداره حالتهای فوق‌العاده منطقه کولاب بود. همزمان در ناحیه دنقره 20 هکتار زمین پخته داشته با پسرانش استفاده می برده است. یکی از پسرانش در صحبت کتبی گفت که در صورت ضرورت حادثه را شرح می دهند. پیشتر از این منبع‌های دیگر گفتند سعیدزاده با علیه شیبانوف‌ها یکی از خانواده‌های پرنفوذ در دنقره بحث و دعوا کرده است. عائله شیبانوف‌ها در کنار زمین سعیدزاده کشتی جواری مکه داشتند. طاهر سفر گزارش میداد. مسئولین دادستانی کل تاجیکستان امروز در نشست مطبوعاتی بازداشت عبدالستار پیرمحمدزاده و ذوقیبک سعیدامینی دو روزنامه‌نگار شناخته را شرح دادند. آنها گفتند ذوقیبک سعیدامینی به همکاری با سازمان‌های در کشور ممنوع حزب نهضت اسلامی و گروه 24 متهم می شود. عبدالستار پیرمحمدزاده را به سرپیچی از طلبات کارمندان میلیتسیا عیبدار کردند. ضمناً بازداشت پیهم خبرنگاران در تاجیکستان موضوع بحثی برنامه گپی آزاد است که پارچه از آن را همراه می‌بینیم. یک سوال از آیا شما می‌دانید که همین اشخاصی که حال عبدالله غربتی مثال دلیر امام علی دیگر ادوکاتشون کیست؟ نام ادوکات همون را اقلا شما می‌دانید؟ می‌دانیم. ما می‌دانیم ادوکات اونها کیستند. ما می‌دانیم که وای کدام اقدامات رو پیش گرفته است. اینجا ژورنالیست‌ها رو گناهکار کردن از اروپا نشسته. خیلی آسان است. ژورنالیست‌ها زبراس می‌فرستند، یعنی درخواست اطلاعاتی می‌فرستند. متأسفانه وقتی که از پروکراتور گنرال سرکرده تو وزیر کارهای داخلی با درخواست‌های ژورنالیستی پاسخ نمی‌گوید، در اینجا گناه ژورنالیستی است. مجبور کردند. یعنی نظام خودش نیاز به اصلاحات دارد. وقتی که نظام خودش اصلاح نمیشه اگر قانون قرار کرده است باید با قانون در نظام اما برابر باشد. تشکر. محترم قرشبایف، سازمان شما درباره فعالیت خبرنگاران و بلاگران تحقیقات گوناگون انجام داده است. آیا کاری که آنها میکنند یعنی همین بلاگرها مگر غیر قانونی است و میتواند سبب بازداشت شود، یا آیا حالتی هست که آنها کارهای غیر ژورنالیستی انجام داده باشند؟ نظرتون چی است؟ مشاهده‌های ما و خلاصه‌های تحقیقات سازمان ما این است که بیشتر ژورنالیست‌ها و بلاگرها فعالیت خود را درست در دایره قانون براه می‌مانند. بیننده گرامی، این برنامه فردا ساعت 13 به وقت دوشنبه و ساعت 11 به وقت مسکو در وبسایت رادیوی آزادی و صفحه های ما در فیسبوک و همین کانال آزادی ویدیو در یوتیوب نشر می شود. زنی که از بازداشت غیر قانونی و لط و کوب شدنش از سوی پلیس محلی شکایت کرده بود از مقامات جبران دریافت کرده است، ولی به شکایتش حالا پاسخ ندادند. او ادعا داشت که برای شیوه لباس پوشیش مورد ضرب و لط قرار گرفت. گزارش فرزان محمدی در این باره است.
خدا خواهد روز یکشنبه و بالام تمام میشه، روز دوشنبه جمع میشه. الوباد آقالیقова زنی سالخورده از ناحیه سپیتامین میگوید آخرین دارو و درمانش را در بیمارخانه مرکزی ناحیه گرفته به زودی از طبابتخانه جواب می شود. وی قبلا ادعا داشت که برای شیوه لباس پوشیش به جشن روز وحدت در ناحیه راه داده نشد، بلکه بازداشت گشته در اداره میلیسه زیر لتوکوب ماند. بعد دعواهایش به مقامات بالایی و گزارش رادیوی آزادی، این زن 60 ساله از شعبه کارهای داخلی ناحیه کمک دریافت کرده است. زمنا چانی شرب زاده حیدر همین بالا با کمک کرد هیچ کی یادم کردیش نمیاد 2000 سامانه لکن آمده یک بار نپرسید که مالش بخشش ما اکنون خطا کردیم نگفتن. مقامات برعکس او را به اطاعت نکردن به امر میلیسه ها عیبدار کرده احتمال شکنجه شدنش را رد نمودند. حادثه به گفته الوباد آقالیقova در نزدیکی قصر فرهنگی ناحیه سپیتامین صبح 27 ایون امسال رخ داده است. وی خواسته است در معرکه رسمی بخشیده به جشن وحدت شرکت کند، اما غیر انتظار ماموران میلیسه در درآمدگاه قصر فرهنگ او را دستگیر کرده و به شعبه کارهای داخلی بردند. نمایندگان حکومت محلی میگویند او را به چاره‌بینی دعوت نکرده بودند. روز 27 ایون که همچون شخصی عزادار یعنی از جداشوی فرزندش نو خبردار بود، یک روز پیش به قبول رئیس ناحیه اومد، قبول رئیس ناحیه به اشتراک کرد، مراجعتش ما قبول کردیم، مورد بررسی قرار داشت، لیکن با چی سبب‌های ناعیان رفته در نزد قصر فرهنگ همراهی کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه سپیتامین ماجرا می‌پردارد که این یگان خیر ربط ندارد به مراجعت شخصی شهروند به رئیس ناحیه سپیتامین. به گفته مسئولان حکومت ناحیه سپیتامین، سالهای قبلی 2 مرتبه در پی مراجعت‌هایش برای بهتر کردن وضع زندگانی عائله‌اش آقالیقova با زمینی نزد حوالگی تامین گردیده است، اما هیچ مقام به این سوال پاسخ نداد که چرا این زن 60 ساله را به معرکه بخشیده به جشن صلح در قصر فرهنگ ناحیه راه ندادند. خود زن سببش را به لباس سیاه تنش پیوند داد. امسال ازدواج بانوان تاجیک با شهروندان خارجی کم شده است. به اطلاع مقامات از اول امسال تا امروز 39 نکاح با خارجیان را ثبت کردند. سال گذشته این رقم به 116 عدد برابر بوده است. امسال طلاق برعکس در کشور زیاد شده است. در این باره همکارم علیشیر ظریفی گزارش دارد. در تاجیکستان تنها در 6 ماه امسال بیش از 7000 خانواده از هم جدا شدند. بنا به آمار رسمی این رقم در مقایسه با همین دوره سال گذشته 12% زیادتر است. نمایندگان وزارت عدلیه یکی از سبب‌های اصلی پشتخوری عائله‌ها را سطح پست معرفت عائله‌داری جوانان ارزیابی کردند. درباره حقوق عهده‌دارای خود، درباره عائله چگونه نهاد است در جامعه، باید کارهای فرماندهی را بیشتر برند که تا اینکه آنها تا بستن عقد نکاح پورا آماده باشند، پورا فکر کنند، تفکر کنند و عائله را برپا کنند. از همپاشی خانواده‌ها از مشکل‌هایی است که سالها باز مقامات تاجیک نمی‌توانند از افزایش آن پیشگیری کنند، هرچند در نشست‌های رسمی از برنامه و چاره‌جویی‌های در این باره خبر می‌دهند. چاره پیشگیری من یک تاشو گفتم که ما با کارمندان خود، با کارمندان ثبت اسناد شهروندی دستور دادیم که پیش از برپا کردن عائله حتما کار را همه طرفه در مهلتی که تو بسته شدن عقد نکاح کار برند. در حالی که مسئولان سبب اصلی جداشوی خانواده‌ها را سطح ناآمادگی جوانان می‌دانند، جامعه شناسان بر اینند که به این روند بیشتر عامل‌های اقتصادی و اجتماعی تاثیر گذاشته‌اند. سینی بر وقت نکاحی هم هست. برای چی؟ برای که آماده نبودن همین خیلی جوان‌ها پیش از همه سن نکاحی است. مثلا از نگاه فیزیولوژی اونها تیار هستند که از نگاه علم پسیکولوژی مثلا اقتصادی اجتماعی جمعیتی اونها مستقلیت اقتصادی را به دست نآوردن، مثلا مستقلانه نمیتونن فرزندشون تامین کنند. این در کار او در کار از خود زیاد میشد، جنجال زیاد میشد، نافهمی زیاد میشد، همین مسئله هست. با اطلاع رسمی امسال بیشتر از 30,000 عقد نکاح ثبت شده است که این آمار در مقایسه با نیم ساله سال گذشته 7% کمتر است. به صورت عموم کاهش 20% عائله‌داری در کشور از بحران آن خبر می‌دهد. اخبار آزادی به پایان رسید. خدا نگهدار شما.